پیغمبر بهترین یک دعا میکنه. این دعا را افضل دعا خوبش همین است. شرط نیست یک کدام ساعت دعا کردن. یک تا دعایی است که پیغمبر اسلام دائم دوست می‌داشت، دائم دعا میکرد. چی میگفت؟ استعیذ بالله. همه میدونن. و منهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنة و قنا عذاب النار. معنوش است پروردگار خدا جان میگه من در همه دنیا چی که خوبیه بده، ماشینا میتونی، زنی خوب میتونی، دنیا میتونی، مال میتونی، حوله های خوب میتونی بده خدا جان. همینه معنوش، همینه که همه نیکی ها که بتیم بخورا برد و فی الاخرت حسنه. پروردگار در روز قیامت همون جنتی که وعده کرده 8 جنت برای متقیان